عمر ابن سعد قاتل امام حسین میگه و هو تابعی ثقه، تابعی و هو الذی قتل الحسین. عجب اشارات بر سر کتاب تهذیب و تهذیب ابن حجر اسقلانیه. ایشون در جلد سوم میرسه به عمر ابن سعد، عمر ابن سعد قاتل امام حسین. میگه و هو تابعی ثقه، تابعی و هو الذی قتل الحسین. عجب خاک بر سرت، آتش جهنم بر تو گوارا باد. تابعی و ثقه هست و قاتل امام حسین هم هست. ذهبی در میزان الاعتدال ترجمه شماره 6122 عمر ابن سعد ابن ابی وقاص زهری از یحیی ابن معین که از بنیانگذاران علم رجاله گفتن عمر ابن سعد ثقتون، آقای عمر ابن سعد میشه ثقه. قال کیف یکون من قتل الحسین ثقه، کسی که امام حسین رو به شهادت رسانده میشه ثقه؟